که باورم که وقت رفتنه تموم این سفر بارش رو شونه منه ودا بخونم برات کجا میخوای بری چرا منو نمیبری حسین این دم آخری چقدر شبیه مادری باید جواب تو با نفسم بدم بدون من نرو تو رو به کی قسم بدم قرارمون چی شد که بی قرار هم باشیم واسه هرچی که پیش اومد باید کنار هم باشیم داداش آهسته تر برو بذار منم باهات بیام حسین دیگه نمیکشه آها که پا به پات بیا